آره خب ببین تو این ویدیو بر اساس ترکیب سبک‌های مختلف تحلیلی اومدیم و 4 تا از بهترین ارزهای بازار رو بررسی کردیم که از نظر فاندامنتالی خب ارزهای مهمی حساب میشن. از طرف دیگه نهنگا و شرکت‌های بزرگ خرید زیادی روی این ارزها داشتن، در نتیجه در آل سیزن میتونن سود خیلی خوبی به همراه داشته باشن. و دیگه اینکه در طول ویدیو بهترین نواحی برای خرید فروش این ارزها مشخص شده. آخر ویدیو هم نکات مهمی بیان شده که اگه تو بازار فعالیت می‌کنی باید در موردشون بدونی. حالا در ادامه خودت متوجه میشی. خوشم میاد. با درود بر شما عزیزان، کریس هستم با تحلیل ارز کیک. چنل خودش رو بریک کرد و از اینکه چنل خودش رو بریک کرد یه پول باکی زد و اومد به این کیو ام خورد. سطح MPL هم هست، حتی سطح نهایی مثلا تحلیل زمانی هم پر کرد. لحاظ چون وارد تریدینگ رنج شده، وقتی چنل رو بریک کرده وارد یک تریدینگ رنج شده. می‌بینید نمیشه مواقع اینطور هست. ارز کیک اینجا بسیار جای مناسبی برای خرید پله‌ای هست. من در نظر داشتم بیاد آقا مثلا از همینجا حالا $2 خورده یا $2 بره بالا. احتمال ممکنه اینجا شروع کنه درجا زدن، حتی ممکنه بیاد پایین‌تر اینجا رو استاپ کانت کنه و بره. ولی چرا ما اینو در نظر میگیریم؟ چون روی یک سطح MPL حتی ممکنه مثلا تا این $1.70 هم بیاد. ولی خب میگیم ملکه ازش نه همینجا خوبه یه خرید پله‌ای. باز اینجا نباید فول مارجین بزنید. چرا؟ دیتا تو دستت باشه. ببین دارید میبینید رالی بیس رالی میتونه یا مثلا یه پول بک بزنه به سمت بالا، بعد بیاد اینو نقدینگی جمع کنه و بعد بره بالا. ولی میتونه از اینجا هم شروع کنه درجا زدن و به ادامه صعودش حالا همون سینوسی بار شکل گرفتن بره. پس به خاطر همین ما میگیم منیجمنت پله‌ای. یا خرید اینجا میزنیم دور مثلا درجا زده دور $10 اینجاست، دور مثلا من 50 تا دیگه دارم، 40 تا دیگه دارم، مثلا بقیه‌شون مثلا اینجا گذاشتن که خاص بیاد چیز کنم یا اینکه کم کنم. اینا یک مثال، من نمیدونم بالانس شما چقدر، من مثال مجبورم فرضی بزنم که شما متوجه شید. ولی اینجا یک نقدینگیه، این قندیل حالا اینجا پر کرده تا اینجا، این قندیل به عنوان مقاومت عمل کرده، یا بخواید حتی چاله فضایی کومویی در نظرش بگیرید و این چاله فضایی کومویی دارید میبینید در قیمت $20 و تارگت های فضایی رو بر اساس حرکت های میانگین که خواستیم در نظر بگیریم گفتیم در قیمت $100 که تارگت، در قیمت $300 تارگت بعدی. حالا منطقیش هم بحث $287 یا حتی $112 اینا بر اساس میانگین هاییه که ما در نظرش گرفتیم. ولی مهم این نیست که مثلا حتما باید به این برسه. ممکنه مثلا قیمت اینجا میاد سقف تاریخی میزنه، وقتی سقف تاریخی میزنه انتظار پول بک من خواهم داشت، انتظار تصفیه رو خواهم داشت و بعد دوباره به ادامه روند. و یهو ممکنه مثلا فرض $100 رو ببینه ولی مثلا به این 300 تا نرسه، همینجا یهو تغییر روند بده و ما بیام آقا خروج بزن یا سیف سود کن، چون بعدش معلوم نیست، ممکن از اینجا بره بالا ادامه دور روند بخواد بره یا نه روند نزولی بشه و اون به صبر تو دیگه احتیاج داره. متوجه این دوستان؟ ولی سیف سود اینجا نجات شما میده و باید منیجمنت خاص خودتون رو داشته باشید. الگو هم که دارید میبینید CP لیکویدیتی از ایف میانته پرسیدن الگو مورد علاقه چیه؟ گفت الگو کپس. الگو کپس حالا راجبش قبلا صحبت شده. یا مثلا حالت رالی بیس رالی میزنه که در تایم فریم پایین تا یه الگوی فلگ پرچمه و یه بالایی میزنه و بعد یه بالایی کم، ولی به اندازه این میله نه، یه بالایی خیلی کم، یه بالایی کم میزنه که همه رو درگیر میکنه، شروع میکنه درجا زدن و بعد به کوب اینم نابود میکنه. حتی فکر کنم همشون رو اینجا به دام میندازه. اینم یه جوری به دام انداختن مثلا هست. وقتی یه چنل نزولی داره و این چنل بریک میشه، چیز اینجا حسه با مثلا بریک پایین چنل شروع میکنه فروش بیشتر، مثلا که اینجا میاد درجا میذاره و بعد به ادامه صعود. و حالا شما تو که وایکوف بخوام مثلا پیاده بشه تریدینگ رنج، حالا این بحثا هست. راجع به سوگ هم اگر شد، حالا همونطور که بهتون گفتیم مثلا خط روند آلفونسو رو بخوام مثلا اینجوری بندازیم اقرام میزش کنید، بعد از بدترین حالتش هم بریم اینجوری کنیم. خب اصلا یه چنل هم اینجوری بکشیم بریک کرده، اولا OCHL داده با این کندل قرمز، ولی هنوز این زون کانسنتریشن وی نداده و منتظریم که این کندلی که میبینید 6 روز دیگه تو هفته است بسته بشه و کانسنتریشن وی بده. ممکنه بعد از اینکه این کانسنتریشن وی داد این کندل تثبیت شد بعد از 6 روز پول بکی بزنه به این زون و بعد حرکت ریزش رو به سمت پایین داشته باشیم. و اینکه چاک متر هم فکر کنم به ما داده، بعد چاک متر اینجا بوده به ما داده در سبک اسمارت مانی فوتون. وقتی میاد اینا پایین در قیمت های دیسکانت تری که داریم میبینیم $1.68 دیسکانتی که فیبوناچی به ما داده، استرنج به ما داده. ما تحلیل زمانی رو گفتیم $1.30. بریم سراغ ارز فایل کن. ببینید دوستان، ما طبق روشی که همیشه گفتیم استرنج ارزان خریدن
روش کار ماست. اگر من رفتم مثلا فالکون و فاندامنتالش رو در آوردم و خوشم اومده، حالا مثلا کارمزدش رو دیدم، سرعت تراکنشش رو دیدم و از سازندش خوشم اومد یا قراردادهاش رو دیدم خوشم اومد و حالا دنبال خرید هستم، حالا دنبال این هستم که به سبدم اضافه کنم، من باید در قیمت مناسب بخرم. ببینید شما اینجا یک فیبوناچی ازم بندازید که اولین قیمت مناسبی که مورد در این قیمت بوده، در قیمت در واقع 59 یا 60. خب اما خیلی مهمه وقتی که من اومدم توی قیمت 59 یا 60 خریدم که یک گره بوده، نه تنها فقط یک گره بوده، میتونیم حالا حتی بعد یک مثلا FTR هم بعضی در نظرش بگیرن به خاطر این مقاومت کوچیکی که اینجا داشته و اگر از خط روند آلفونسو هم استفاده میکرد وارد یک سیکل بولیش کانسلیشن شدیم که یه جوری رنجه. من این رنج رو که وقتی در نظر دارم خب تو اینجا قیمت خریدم، خیلی هم خوشحال بودم و واقعا اوکی بودم و بعدش اینجا میگم خب خط روند آلفونسو هم بریک کرده، حتی میگم اینجا ممکنه یه گرگوی پرچم باشه و میگم برو که رفتیم، در صورتی که میاد چیکار میکنه؟ میاد برمیگرده و میاد پایین‌تر یک کف پایین‌تری میزنه خب و این تقاضا رو حذف میکنه. این گره یا همون تقاضا به خاطر اینکه سقف تاریخی بود حذف میشه. کلا اینجا روند از دیدگاه آقای آلفونسو دان میشه به این صورت، چون خط روند وقتی بکشیم یه تقاضا رو هم حذف کرده، نه تنها فقط از دیدگاه آقای آلفونسو لوور های لوور لو داره میزنه. چیکار میکنید اینجا واقعا؟ دیدگاه روانشناسیش دو تا راه حل وجود داره. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. راه حل اولیشو میگم، راه حل اولی راه حلی که من خودم واقعا از این راه حل استفاده میکنم به دیدگاه هولده. میخوام بهتون نشون بدم اول از همه راجع به این که 100% در بازار نیست و با اینکه حتی اینجا ناحیه دیسکانت بوده، قیمت یعنی مناسب معرفی کرده، یعنی اگر من حتی فرض مثال فیبوناچی خودم، استرنج خودم رو که خیلی سخت میندازم، میام همیشه پایین ترین ها میندازم، پایین ترین هایی که زیر کیجنسن میندازم که مثلا قیمت خیلی مثلا بهتری بهم بده. مثلا اگه می‌خواستم از اینجا بندازم بازم مثلا تو استرنج که اینجا بالاتر بود ولی تقاضا رو در نظر گرفتیم دیگه، درسته؟ راه حل اولی که من استفاده میکنم منیجمنتیه که بهش میگیم خرید پله‌ای. تحلیل فعل شد، شما انتظار داشتید که روند صعودی باشه، حالا ولی دیگه نیست. اون چنلی که مثلا حالا اگه از بدنی در نظر بگیریم بریک شد و این هم یک الگوی سیپیه یا رایزینگ ویج که تا ابتدایی میتونه حتی بیاد، از لحاظ تحلیل زمانی چیموکو میتونه حتی تا اینجا بیاد. راه حل اول اینه که شما خرید پله‌ای بزنید. اگر مثلا $500 بالانس دارید نهایتا 50 الی 100 دلار تقسیم بر 5 تا خرید پله‌ایش کنید یا تقسیم بر 10 تا خرید پله‌ایش کنید میشه $50. ای آقا رفت دست دادم، مهم نیست، شما $450 دیگه دارید. اونجاست که تحلیل های حرفه‌ای تر میاد کمک ما. خب آقا این الان تا کجا قرار برسه؟ حالا من روش‌های خب خاص خودمون داریم. تحلیل زمانی جیموکو میتونه من ناحیه‌های دیسکانتری به من بده که وقتی صحبت ناحیه دیسکانت‌های تحلیل‌های زمانی ایچیموکو می‌کنیم مثل ارز سوی که میگیم آقا ممکنه تا $1.5 هم بیاد، ممکنه احتماله که یه روز تا $1.5 بیاد، چون من که از خودم که حرف نمیزنم که تحلیل زمانی ایچیموکو به من میده، ولی تحلیل زمانی ایچیموکو میگه خب من یه روز ممکنه تا اینجا برسم، ممکنه و رسید $6. پس خرید بعدی میاد اینجا. اگه بخوام جسورانه اگریسیو بزنم، اگه بخوام خیلی جسورانه خرید بزنم میاد اینجا. متوجه شدید که اینجا مثلا میتونم از سطح MPL RTM استفاده کنیم، یعنی حتی MPL RTM هم میگه آقا بیا یه کاری کنیم، این CP الگوی RTM که خیلی تکراریه همیشه بهتون گفتم، اینم که لیکویدیه داری میبینی، پس تا اینجا که میتونه احتمالاً بیاد، پس اینجا من نباید خرید بزنم چون این نقدینگیه. خب مقاومتی که اینجا بوده و بریک کرده پرقدرت اینجا بوده، مثلا با کلاسیک هم حتی یا با آرتی هم حتی میتونم متوجه شم که ناحیه بعدی دیسکانتر و میانگین کم کردن کجا هست. این روشه و جلوی ضرر رو میگیرم. راه حل حالا دوم چیه؟ اینه که شما استاپ لاس بذارید. راه حلیه که خب خیلی دوست دارن از خط ضرر استاپ ضررشو بپذیرن ولی منیجمنتشون رو باشه فول مارجین نزنن یا $500 بذارن، همون هولوش مثلا که $50 مثلا بذاره 3% رو بخواد ضرر بلند بذاره. راه حل سوم اینه که سعی میکنه سر به سر یا با ضرر کم بفروشه و خروج بزنه. ولی همون راه حل اول به نظر من بهتره. چرا؟ چون یه روزی ممکنه قیمت اینجا رو ببینه، علاوه تحلیل زمانی ایچیموکو ما این قندیل رو داریم، من یه روزی ممکنه پر بشم
قیمت $95. پس ما فهمیدیم که بهترین روش از نظر من، حالا از نظر شما همون استاپ لاس باشه و الی آخر، از نظر من اینه که وقتی مثلا $500 بالانس داری یا $100 بالانس داری، کم کمش اینه $10 خرید پله اینجا کردی، خب وقتی فیل شد و حتی اومده اینجا دوباره $10 هم اینجا خرید پله کردی تا اینجا $20 دیدی فیل شد، بگی اوکی من 2 تا خرید پله زدم از این 100 تا 20 تا 80 تاش دیگه واسه من مونده، من با روند حرکت میکنم و دارم الگوی RTM رو میبینم، همون دوباره CP liquidity رسید به سمت این مقاومتی که تبدیل شده به حمایت از نظر کلاسیک یا لحاظ RTM میکنه اینجا یک سطح در واقع MPL دارم و حتی اگر من یک زوم اوت کنم احتمالاً میتونیم سطوح در واقع میتونیم، حالا نمیدونم فکر نکنم، نه می‌خواستم بگم QM میتونه باشه یا نه، دیدم نه این حالت خیلی شبیه داره، میتونه در واقع از این ناحیه میتونه باشه. ببینید از پایین این سوینگ ها استاپ هاند کرده، از بالا هم استاپ هاند کرده، میتونه این یک QM خوشگل باشه که اگر مثلا به تایم فریم بالاتر ماهانه در واقع بریم QM بعد این نبوده، تا اینجا این ناحیه حمایتی یا همون سطح MPL خوب واکنشی براش داشته و چی شده به جایی رسیده که در ماهانه حتی چاک مت داشتیم، نه تنها چاک مت، خط روند آلفونسو بر اساس سوینگ سکندری آقای ماکاتسون و حتی چنل کلاسیک که در ماهانه بوده رو بریک کرده. دوستان من یک نکته آموزشی میگم، وقتی که چنل ها بریک میشن در بیشتر حالت ها سیکل اون در واقع بازار خیلی کم میشه، بعضی وقتا ببینیم مثلا بخواد ممکن پول بک بزنه و بعد ادامه روند نزولی بخواد بره، اما بیشتر موارد وارد یک تریدینگ رنج میشن. حتی میتونیم یک تریدینگ رنج کوچیک در نظر بگیریم که در اینجا هم وقتی این چنل بریک شده وارد یک تریدینگ رنج خوب شده و تو این تریدینگ رنج یک سقف دوقلو خوب نقدینگی برای من به وجود آورده که این تارگته و اینجا هم که یک فضای قندیلیه که روی تارگت $95 در نظرش داشتیم. خب بریم به تایم فریم دوره هفتگی. خب همونطور که داریم می‌بینیم پس ما گفتیم الگوی RTM رو داریم، یه تارگت هم این قندیله که صحبت آینده رو میکنه یا چاله فضایی کومویی بهش اسمایی خاصی میگن، خب که میگه آقا من میتونم پر بشم تا $95 و ممکن از اینجا برگردم، ممکن ادامه بدم هر چیزی. تحلیل زمانی دیگه ایچیموکو میگه که مثلا من میتونم تا برات $135 هم بگم بیام. حالا اصلا اینو بکنم مهم نیست، چیزی که مهمه این تریدینگ رنج آیا مناسبه یه خرید هست همینجا؟ بله به نظر من هست، این یه فلک نمیده در قیمت دیسکانت هم که هستیم خیلی هم خوب. خب یک فلک رالی بیس رالی و اینجا حمایت و مقاومت ها داریم و به نظر من میشه یک خرید پله‌ای زد. حالا اگر قرار باشه این تریدینگ رنج رو بریک کنه به اندازه تریدینگ رنج طبق کلاسیک کارها تارگت میشه براش. فضای تکنسین و کیچنسن که قرارها با آقا گفتیم احتمالاً پر شدن گپ ها هست. ببین همه داره نشانه صعود میده ولی احتمالات ما در بازار 100% نداریم. ما این احتمال میدیم، ما اگه میگیم $95 اگر میگیم مثلا این قیمت چیزی که سبک میگه خودش میگه ما چیزی به اسم علم تکنیکال نداریم، همش شپ تکنیکاله، همش بحث فرضیاته، ولی تجربه روی چارت باعث میشه که مهارتتون بهتر شه، باعث میشه با منیجمنت درست شما مثلا ضرر کمتری بدید. طبق صحبت‌های حالا بزرگان بازار چه وارن بافت چه هر کسی که میگن مارک داگلاس، ضررها رو کاهش میدهیم ولی به جاش سودها رو زیاد. چطوری؟ مثالش اینجاست با منیجمنت و روانشناسی که داریم. نمیدونم فول مارجن بزنم، بذار این $50 بزنم، خب بعد که این $50 ای وای فیل شد اشکال نداره، اینجا در نظرش میگذارم. خب این که نقدینگی چنل اسمارت مانی حالا هر سبکی که در نظر اینجا خرید می‌زدم، بعد دوباره اگه پول اضافه می اومد دوباره اینجا خرید می‌ذارم یه سطح امپیر دیگه، هی خریدامو اضافه می‌کردم پول اضافه دستم می اومد و منتظر می‌شدم که ببینم آیا این تحلیل ها بها جفا میده، آیا ارز فایل کون میتونه آینده داشته باشه یا نه. و طبق تحلیل تکنیکال پس تارگت های دیگه که بر اساس تریدینگ رنج میتونه روی همین $24 $25 و تارگت $57 باشه. تارگت بعدی قندی $96 و تارگت تحلیل زمانی میتونه $135 باشه و این الگوی سی پی خوشگلی که لیکوید کرده اومده پایین و دوباره سی پی داده. ما اینجا اگر خط روند آلفونسو رو بکشیم بر اساس این سکندری، ما اینجا یک زون ماهانه داریم. این زون ماهانه
قیمت وقتی حالا اینجا میگه ابر کومو توپول داریم، قیمت وقتی بیاد اینجا احتمال واکنش رو خواهیم داشت، چون این ابر کومو توپول رو داریم. خب حالا بیاد یا استاپ هاند کنه، یا ممکنه بهش نه اینجا واکنش نشون بده، یا سواب زونش کنه در RTM، پرقدرت بریک کنه و پول بک بزنه و ادامه بده. این سه احتمال رو در نظر داریم که ما چون زون تازه است میاد جا بهش واکنش نشون میده، نوسانات در داخل کومو و اینجا تقاضاهایی که به وجود اومده مثلا دوباره ادامه میده به سمت بالا. در کل شما میتونید مثلا اینجا دوباره سیف سود کنید در قیمت‌های $135 و یا $120 و این داستانا. اگر دیدید واکنش‌های خیلی بدی داد کندل شناسی، شما میتونید سیف سود کنید. روش حالا 100% نیست، خطا داره، ولی چیزی که فیلترش میکنه منیجمنت سبده و این ما دیگه نباید توضیح بدیم. وقتی من دارم تحلیل میکنم توضیح میدم رو حساب این که طرف حداقل یه دوره آموزش رمز ارز دیده که اومده وارد این بازار شده. دامیننس بیت کوین رو که صحبتی هم روش بکنیم، این رندی رو میبینید پر شده و اینجا یک فلگ لیمیت خورده. خیلی میگن این فلگ لیمیت نیست. چرا این فلگ لیمیت دیدگاه ما؟ چون اینجا یک رالی بیس رالی بوده که این باش درگیر بوده این زون. حالا یه سری این زون SNRC نورا میشناسن، ما در کل همون فلگ لیمیتی که از آقای سلمان انفرادی یا RTM ایف میاد یاد گرفتیم در نظرش میگیم و حالت الگوی CP رو داریم میبینیم. ببینید ممکنه این در واقع دامیننس بیت کوین بالاتر بره و بعد دوباره بیاد پایین نقدینگی رو جمع کنه. اگر ریسش کنه سود خوبی برای آلت کوین ها میتونیم داشته باشیم. گفتیم انتظار نباید داشته باشیم که وقتی اینجا بره که پرقدرت یا بریزه. من اینکه خبر فاندای سنگین اومده باشه بحث شهید باشه در بحث تکنیکال، بحث دامیننس بیت یه پول بکی داره میزنه و یا ممکنه وارد تریدینگ رنج بشه تا این بخواد مثلا سفارش‌ها رو جمع کنه. حالا این بحث تکنیکالیش رو ریویو میکنیم، ولی من احتمال دارم چون اینجا یک سفارش هنوز مونده تو اینجا قبلا مشخص کردم، ممکنه یه بالایی بزنه و بعد بریزه و به خاطر این بالا دوباره یه ذره آلت کوین ها بریزن، معلوم نیست، یا نه از اینجا بخواد حال بده بریزه. در کل دامیننس بیتو ما فعلا دیدگاه بلند مدت به صورت ریزشی در نظرش داریم. در بازار مالی یاد گرفتیم 100% وجود نداره، همونطور که بزرگان بازار گفتن و همه اینها بر اساس احتمالاته، ولی ما سعی میکنیم احتمالات بیشتر رو در نظر بگیریم و سعی میکنیم در قیمت مناسب بخریم و در قیمت گرون بفروشیم و وقتی میخوایم سرمایه گذاری بکنیم سبد تشکیل میدیم و منیجمنت رو رعایت میکنیم و یاد گرفتیم با پول اضافه وارد شیم، پولی که فشار بر خانواده و زندگیمون نباشه. بابا این منیجمنت رو رعایت کن، یه خرید پله‌ای بزن، فلان کن و مان کن، در قیمت دیسکانت ارزان بخر که به چخ نره، دلسوزی. و واقعا متاسفم که یه سریا خیلی به من پیام میدن فکر میکنن مثل یک شای پولدار شدنه. من نمیتونم تشبیهش کنم به چیه، من اصلا نمیتونم، اصلا به شغل نمیتونمش، چون وقتی صحبت شغل میشه، شغل باید دایره امن شما باشه نه دایره ریسک شما که کل داراییتون توی یه صرافی باشه یا توی بانک باشه. ولی در بازار مالی ما رو به عنوان گمبلینگ، قمارباز میشناسن. در بازار مالی ما چیزی به اسم این که بر اساس علم کاملی باشه نداریم، تعیین نشده اصلا. میگم این شبه علمه، دیدگاه بر اساس بک تست های گذشته است، مثلا 4 سال 5 سال پیشه و شما نمیتونید یه علم بپذیرید. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونی بیشتر روش سود بکنی. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشی. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته